فلش بنزله ماما فلش بیای خب این همه زینتتون چه خوابه دی دات بیا بشی دات بیا بانجا اصلا تو باید بیایید بکنیم خب بالا تو بشی اول بشی بالا اصلا ناراحت نبودید نیخواب جردی بدینی ما هی بگیرم بگوی نیخواب ما شیرتیه سونه اوتیه براته یه ساعت میاره از زرنجیو به او خط مسدودش چون رویش ماره شاید کار پیدا کرده بود الو سلام بازم تو؟ حالا وقتی به او خط مسدودت کردم من مرض داری چی به یه خط زنجی زنی من فیس چون گم حتما کسی کار چی داره زنجم زیه بعضی مثلا هدفت چی بچوم رایت خصیمه چی برسیش جونو چی روز ما هزار تا حرف لیش دلو کرم ورزی ما هر بویم مادرم سی کرم مادرم ایشا هر حرفی خیلی من بزنی حق نداره چی بره جلو کرم بگون چی کرم من روحیش تاثیر بینه دوست علاقه ما من اینی چی گفتن یعنی چه خب من درک چه تی کنم من دونو چه تی گویچه ولی خب نترسم بگردم من رفتم تا او رو کرونده نوشه دردم من بخوام پامور پیچه نترسم من مقصر نبیا چه تی چنه نایم نگیری مگم وظیفه انسانی من انجام بدم که من چید کنم کرده بجوری نگاه چی بده بیا خمه وقفت کنم کر خمه یادم بره شماره تحصیل هم یه نام لیست رد گفتم هی زینه مو گفتم بی سکم گوش ببینه میگم چه تا نداشتیم او روسید بگم چی بینه قضیه چه بی تا هر چه حرف دلت خواست اما زیری برداری ده نواسه بینه میگم چه نه صدات نسر اسپیچره نه ترس خب سکو خاله ما دشمنی چی باید داریم خواه پر مارتا بیاموز من نه دشمنی باید دارم نه تو دشمنی چی باید داری گفتم که نداری باید بجردم و دین کرد انده ایچره چی تبیه برای تای خسیمه بگوی نونم زینه کرد بس بی باید کرمو و نونم اما حرفالی چه زیبی اینه واقعا زشته تی از اینه جپوی تا حق ناشتی پای سر مدرو کنی یا تو مرد بزنی الا خدا شویه آدرس اونه تو کنه تا بیا همون ری در ریسید بگم چه چوبی انده چی ما پشت گوشی بگم تیه چیده بگوی هیچ مچت مونیره خب آدرس بفرست سر گوشیم تا همون صبح بیایم انده هلا خدا شویه حالا دونه بود ها بلمش اسم روستاتش نفتم خب باشه بفرست سر میخواد باش سلامت از رنجیو به او خط مسدودش چون رو به شماره بزنید نه بینندیل که بگون من مقصرم ما چطوره مقصرم آقا این از قبل اختلاف داشته اختلاف لیلا و محسن قبل ای که او پیشنهاد بده و ما شروع بی از او مریم شروع بی که ازدواج مخفی نداشت از همون اختلاف شروع بی پنده ما زنده ایشو خراب بی یا نه بی آقای سرمستیم دو بی کامنت لخوانجی گفت همه تو منم مقصر دونیم حالا اگر ما مقصرم اگر واقعا میخواستم با محسن ازدواج کنم خب ازدواج چیه میره پرده ایره واسم سیچه واسم تا هی خفت خوری داشته بود نه بگم چه در ما ماندم قضاوت المردم
انشالله که همه چی درسته تا صبح هم رفتش بنویدید Mama, pilish gifty björn. خب این همه زینتتون چه خوابتون خب سلام یه چیز شما ولایت جشن تا اومد هذا تسكني بتوشي مسارة بازن خلا خيري بيا بين دام ودا قمي فقط فاتا بسيبهم بخلا عندي عندي صار نمش بفرم هايكم دام خلاص تصدق شو دي بايد جوي فما تصوتي شو دیسم بیاسر زرت بشینو با این حرف اللي چه ودینا زیری تا بیاشین خما دا صار ناشون وما نومي رانجي يوم دا نومي ما عنده مرة في خانم اصلا لا تبغى بشيء لا تبغى اصلا بنجر سیت باید ودین مو تایمو مکره تایم بی خو تاجر شكلنا مروز أبان يوم يبود مثلا خبرة بردیشه پخ ایگان زینت کرد خوش و مگی بیایی تونه بکنیم خب بلا تبشي آد بشي بلا اصلا تو خود کلمه گول زده بود چیزی نشد که داختا بلا اصلا خود گمراش کرده بود نه تای تو بیام نه همی ترو آدم بگم سیکا شد سوش کردی سیکا تا ما خشن سید بگم چه بگی حتی او رو چومه هونه ما نداشتی مثل تاریخ بدم خب ما الان مهم بیانه چی کرمه بین خود تا کور رفتی همون روز خب زارچی نجاشت و دست و تو هم چه مسلرها میره در علی هر رینام من میرو این ایوانجالیان و ایروستا خدا خیلی بیان چی تو ندامده بخواه توی چین خمونه نه چی مثلا مرته خسیم و گفتی سر و مره نشازده پای کرون تا کرون آنو زینش تو داغدا پاموش آنو زینش تو داغدا وقتش نومه گو حتما تاسه زنی تاسه نباید رفتی و دین مدبر بیرا بگفتی ایما خمو هزار تا بس داریم همیتونو تمام رایتی ده گفتی خب بس داشتیم خود باسته بزنده خود سیتومه و دیم کرمون دین کرمو هلا زون تنسرون زلا هازون آسه گفتی همه خود عرصه دارای لما آمو عمره دیاری جانب شمایه چینو سایت بخلا خشیا خلاص. هلا کرمیتین دش هلا میره شرما سارا یه چند روز چی نیستش چه تالا نیستش اصلا یه چند روز شد باسش جاشتی مدینش دیمش تایه کریاشی چش چه؟ کریاشیش معتاده بین دوما منظر رشنم هلا اسی چند روز نیستش ده اتعدن اون مکرر ایقا اصاب ما خورده چه ده یا هم خوشترا به بود تیزن بچهش نرفتی تیشون شو مثلا حکیت تلا خب میدانم تو فقط همین دست لهی سد مفقا اینا چه تو شش سر اندر نیراست عارفين يومين من زندگی ما بگی من رفیق لیلایم من رفیق زینشون من رفیقشون من جاوا شوده نونون چیده همی کار میچ حالا ایخه قبول که خیلی دی کرد
کرد بازی نکرش مشکل داشتن ایگه زنده خوبی نداشتیم یه حالا نمیبیدمه و یه دلیل ده باید جدا بیان نباید من مقصر بدون چه زنده اون خراب بود حالا همین مردم همه پیام میدن ایگون مو زنده شه خراب راست شاید الان تو خود میرد چیز راستی دان تو خود میرد ما باید جدا نبینه من یه چی بیام استم زنده اون زنده هم خراب شاید مخوب الان خب میرد باید تلاقستیم برام چی نبیجرم بگم مقصری شاید ایره دخول مقصر بود ها همه جا خوب خب زنده مردم خراب زنده من اور خراب شدیم کرمان نیتری این خدا خراب میرم موتا بیکار نی که تا همیشه یومتای من بیمیسه ایگه خیلی خواهی دامون کرمان سیل میره تو چیه دنو نطخ ایگوی همش تقصیر منه تصویر بنا تصویر حالا اگر بخیت نه مزامر ایجاد کنی سیمو مخ نیترو طاقت نارو هی تعمل کنم ایس شعر داری به تبرم با خون هزینه شیدم که ایسا جا پخش کنی خون اینجوری کرا اما ایتنه آبرو ریزی ندراودیم متای چی کرمان متن سالم تعبیرم ندی ولکنه نیستم همین صحبتی گون تا هم متن چی کرم سالم بیدیم یومای دا جونم دا برا دا بیو دا چی خیلی دا چی داریم تا هم متن کرانه نه الان چیا خوش همی تریه اینسی خوش بخره اصلا نیتری کار کنی یه درامه اینا رسی خوش تو برسه با مالا ما یه جند مینی مسلمونی وردارم زنجش نزدی؟ اصلا گوشی شده خارج اخلاق اصلا آریسه چی هایی گودا پاکو بیگه بطت سه کنه زوستم نکوه بیم و یه حرفی بود به چی ما بخیریم زرباز کنیم ایچنه نی بوه زندگی مدوی داغون شدیم بین خراب شدیم و همراه میشه میره برمون چه را خوندم یک بار یک را هم تو میم و یک کرمونه اصلا تا این مشیقان ناراحتی بود بیا تا برم نیم تریچو کنیم ناراحت نبود کمیسه روزگارم تو پای کرمانات تو بیا کنه اینا تو گوهرش من شجرش کرمان کرمانه نجه بیا بشی بیا ای خدا و بلیزر خیلی گفتی خب من یه چند تا دوست آشنا دارم اسم چاپی که نمیدیم شد عادی این خبرم تمام چی دارم بیا بشی ایز نخواه بیا من خیلی به دست دل خراب یا سری کاره همه سی دی نگوی اصلا ما خودی بینیم توجه شما دل خرمون تو دل خری اون چه زندگی بکن ما به دست من الان با چه زندگی کنیم من رفتم هونه من نام فروش بودو خواه و دست ایشا و دست همون خسیم اون نون شر رو بکنه و کوبا الهام بیا بشی زمان نجاش بخیر اگر من پیداش کنم ولی ترتشم بدیم ده دستم بستر میارداری خو سکو اما کرتا بجورم ترتشم بدیم ده خوصه دست بستر میارداری بی قضا تو پیداش که پیدا بلم دل میخواد پیداش کنی اجاهه کاری بود بنیش اصلا تبعش سالم پیداش که سالم بود حالا اصلا یه چیده دیر کرد یه بلایست اوسو ما چه بکنم اوسو بلا واسه بلا ما نونو خدت ستوری بگم چی ما گفتم سی دواره لدگی نداره او روز ما باید گشتم اما دیام ایتنو
من دوباره برگردم بیام اما هر بلستاشون بودم من مقصر نیستم الا چی هی؟ اینه من بلکنه نیستم الا عرصه شده کنم پاچ ببینیم اولش حتی بدم نمیبینیم شانه دار سالم بود بخر بختم با آب بوری پاچش کنی بیاری همون چه کرام بی با آب تاویدم بی تا کار نشد آرام غیره یه بی هم خود دونی و خود الا زنده کنم ریتنا شدی یا زنده این یه چیدن ای کار باش نیکی من درسته من اشتباه مخمت پذیرم اشتباه کردم چی نی قاعد داره اشتباه کنی یعنی این سانگو یا زایده اشتباه کنی چه اما موسم و روسی سال لاگو بیگم بده خسته و به زنده ای و نو ده نیتر و چی هم زینه خسابی هم میره ده تقصیر مخ نبی واقعا مورد زندگیشون چه ممنوعاتش بیسن مثلا اما من بیدی بنده خدای جانم میرمش به خدای جانم خمه به پیر به پیغمبر یه پیای جانم مخ نگاه دروکی همه برام ایبادان سخن بیارم پس زندگی سختی داره باید سختیشو بچش همه چیز سختی چشیره شخون سختی چشیره اون دونم سخره مالا دونی چندی زحمت چشیم پای میکر که آن رو نوندرارم بودم میره ویل چقدر دخون بیام هم بیام حالا من چی گب نه سو باسان چیده نه شو دارم نه روز نه چی گیدون مثلا چه شوی بود چه روزی بود بیا من قشنگ بخیرش داره نه شو آروم داریم نه روز خراب والا همش دلیل ایسته چه تو مگه ما رفیق زینشون ایخوام رفیقش نبود آقا ما بگو گو خردون ده خوبه خب گو خانم چه دردی نسیم درمونه که نه همون گو ناخد برای جورمش گفتم برای جورمش و خرد خمه تر چشیدم خب برو فیدم برای کار کن تا باز شنهی کار دیگه با خودم میخوام دیگه یه مایه که همین ایمان یا ایره که کرم بسونه من در چی تیکنم نیگم بیرای گوی دراستی گوی اما ایگو تیخم بگوی من رای تیخ خسیم مالانه خود مالانه من در رفتم شکایت بردم تیخ عربیومه کار خود سینم خسیم همین سنو بایم بره و خلاص که یکی تومتی دامو بزن تا هی بگردم بعد من تصویر تقصیر چه مریم میسیم کرمه میسیم حق هم میشی سریمش بشه اینه سی خاطر که هونه نمام بسونه هر کاری به دست رو بیا کنیم سی خاطر میه حالا میدونم مالانه آن دل میخواد زینه و درک را ولی دل میخواد نه من ببینم میترم اصلا کرم علی نوم کوره بیا باید بیایی تا بخواه تابرای دیره راشن دیر بیچه اومه آدرس چی فرسته سیم را همه جان جشتن تا رسیون بید تازه من بیرون نه بله میشه نه دونم آدرس ایسم فقط اسم ماش دونم نیخری موی؟ پامالی رای باقلتو رنگو میمون مادم دل خاص رو بود گرما بیاوان گرم ما الهام همون چیزان داریم خاصه بیان من خود نیخری خردانش دست بر نکنه او خیلی گرما بیرونه خاصه بیان همه چو هم پنا بر خلاصه و کنی ما خلا بودنیم خلاصه حالا نسه دیدی خوشی از رم دل شما خوبی اوما و نمو اما اخلاقش خوب نه تقصیر شما جون تو شاعری چی باش اومده خیلی خوب آخه من مقصر دونم کنه مقصر دونم
سکا زیرش مقصر بونم هیچ که مقصر کشم نیست. مقصر بونم اصلا نونو خب من اصلا نشموندمه نونو چی مقصر به نظر ما هیچ که مقصر نیست. وقتی زندگیشو خراب و بی و یعنی ساخت ایما الان باید زندگیش راست کنیم، نه چی بگردیم و دین مقصر بینه چی مقصره، چی خوبه، خب چی من هم بده. میگم یه ساری ندارم برات یا من دی اصلا نیومم هر ساری داشتم من برات میام خب حالا می ایسته در برام مای سیم نمانده می ایسته برام بینی کنو بلند آشنایی دوستی نیشناسه اما خواهش و تیکنام در نمزام و بو نه هی بجر بزیرا بودیم تا یه چکر من نبینم خوب نبود همین آشم کاست و تا میگم دمری تا میگم پس منم میگم تا خسی تا میگم تا همه میگم در نان اومد بگم چی بخور خود شلی و بیا خب واسه سرپاسیزه برندم مخبی کار نیست نه من خدا یه همه را من نمیدونم برای تا قلبش یا شده سنا موس نه دست در نه. نکنید نیخواه بجردی و دینی ماهی بگیره بگوی نیخواه خب هر چی گذاخه شده تا چند را میکنی رو دقل مخواسته را نه میره حیات چند تا دوست آشنا داشتم اما من ایستریش بزنم باش نه دست در نکن بشید نیرم تا شو تیگی نه ده خواه برم حداقل یه خورده با هم درد دل کنیم من درد دل چه دارم بشین یه خامه چی پای درد دل می بشینه بشین حالا کنیم پناه بر خدا چریم نه تا هوا روشنه برم لاغر هیچ وقت نامید نبود نامیدی سخته خدا چریم این سخت آدم ما هم زوشیم کنید تا دوار تم نیماستم چیکن خوبه من خواه بکنه خوب بود انشالله چی پیرای بود چمچمه زندهش از سر سامون بود الهی نه باید بگردیم و دین مقصر باید بگردیم چه زندگی نه شیر چیست و نه او چیه برات یه هم ساعت میار او بی حالا بگم نه من چه سختی الا میره چیر مسار ای دواره خواهی زاف کنی یک کورچی را انو دست من برام با نونو برا اول مچی بیانو سیده تا دوار یا سیخم یا بانو پای جاندو نونو سکن زنده هم سخت چه بود کن باید باز هم پناه بر خدا چریمه نامین نیستم ای خدا امیدوارم خدا چه خوب بود زندگی حال روز و آن رو هیچ نگشتی خود آدو اردت من جشت آنه همه چه پرسی آنگنه نه نه همه معتدل پرسیم رفیق الایمان برخلومه معتدل بخیره از دیره بود ایمان همه رفیق الایمان بپرسم خواه اونو دونسته بود من دیده داین اسراح نوارد متأخر میگم استکار میره دیزنو اشته نسا کمیره بچاره دار چی چیستی یا تیستاری و عمر ریتونی کار و اشتی کاملا مخالش آره کرنه نکردیشی علاج فعلا زندگی همسوش آزاد به چند وقت اومد تا بالاخره زندگی شده بنده هم تونه به راحتی نیست یا بودی شهر جله و کنی که جره بود جله نکنن جره راست از من ایدی محسن بازی نشی آب نشی آیا هم مالا دیتونه شنده محسن نمونده